البته برای قسمهایتان از روی لغلغه زبان خدا به شما سخت نمیگیرد، ولی برای قسمهای جدیتان بازخواستتان خواهد کرد. خدا آمرزنده بردبار است. مردانی که به رسم جاهلیت قسم می‌خورند که همبستری با زنانشان را ترک کنند 4 ماه فرصت دارند. اگر با آنها آشتی کردند خدا آمرزنده مهربان است و اگر تصمیم به طلاقشان گرفتند خدا شنوای داناست. زنان طلاق داده شده باید تا 3 بار پاکی از ازدواج خودداری کنند و اگر به خدا و روز قیامت ایمان دارند نباید حاملگیشان را مخفی کنند. اگر شوهرانشان قصد از سرگیری زندگی را دارند در مدت این 3 پاکی میتوانند آنان را برگردانند. زنان در برابر وظایفی که به عهده دارند حقوق بایسته و شایسته‌ای هم دارند. البته مدیریت خانواده با مرد خانه یعنی شوهر است. خدا شکست ناپذیر کار درست است. طلاق رجعی 2 بار مجاز است. پس مردی که زنش را طلاق رجعی داده است یا باید در مدت عده با او به خوشی آشتی کند یا در انتهای عده به خوبی از او جدا شود. در این نوع طلاق حق ندارید چیزی از آنچه به زنان داده اید پس بگیرید. اما وقتی زن طلاق بخواهد یا هر دوشان، اگر خودشان یا اطرافیان یا دادگاه بترسند که آنها از خط قرمزهای الهی بگذرند، اشکالی ندارد که زن در عوض طلاق از مهریه‌اش بگذرد یا حتی بیشتر از آن به شوهر بپردازد. اینها خط قرمزهای الهی است. آنها را زیر پا نگذارید. چون آنهایی که خط قرمزهای الهی را زیر پا بگذارند واقعاً بدکارند. در طلاق رجعی اگر مرد برای بار 3 طلاقش داد، دیگر آن زن برایش حلال نیست، مگر اینکه زن با مرد دیگری ازدواج کند. اگر شوهر بعدی طلاقش داد، اشکالی ندارد که زن و آن شوهر قبلی دوباره ازدواج کنند. البته در صورتی که امیدوار باشند حقوق زناشویی را رعایت کنند. اینها خط قرمزهای الهی است که خدا برای مردم خوشفهم بیانشان می‌کند.